سلام دوستای گلم، به کانال نسی کوکینگ خوش اومدین. امیدوارم از آموزش این ویدیو لذت ببرین. بریم یه دونات خوشمزه درست کنیم. موادی که نیاز داریم: 2 عدد تخم مرغ، 50 الی 60 گرم کره، 3 الی 4 لیوان آرد، 1 لیوان شیر، 4 قاشق غذاخوری شکر، 1/2 قاشق مربا خوری نمک و پودر خمیر مایع و از این ترافلان برای تزیینش. یا 10 دقیقه تا به عمل بیاد. ما بقیه اون شکرهایی که مونده بود و همه رو با این تخم مرغ اضافه میکنیم و هم میزنیم. 1/2 نمک هم بهش اضافه میکنیم، هم میزنیم. امیدوارم درست کنیم، بخورین، لذت ببرین. نظراتتون رو حتما برام کامنت کنین. لایک و سابسکرایب یادتون نره.